cetățeanul iranian era cazat singur. تلویزیون رومانی خبر داد آقای غلامرضا منصوری قاضی سابق و تحت تعقیب دستگاه قضایی ایران در رومانی پیدا شد. از همان لحظات نخستین پیدا شدن جسدش این فرضیه مطرح شد که دانسته ها و ناگفته های قاضی منصوری، بازپرس و قاضی سابق دیوان عالی کشور بسیار مهمتر از پرونده فسادی بود که در آن متهم شده بود. چند روز قبل مطلع شدم کیفرخواستی علیه من صادر و به دادگاه ارسال شده است. ناگفته های او از پرونده شرکت ملی نفتکش ایران چه بود؟ پرونده ای که مقام های مختلفی از دولت، سپاه و دستگاه های امنیتی در آن درگیرند. شرکت ملی نفتکش با بیش از 1.5 میلیارد دلار درآمد سالانه یکی از بزرگترین ناوگان‌های دریایی جهان است و عملیات صادرات صنعت نفت ایران را انجام می‌دهد. شروع ماجرا به دهه 80 خورشیدی برمی‌گردد و روندی که خصوصی سازی می‌نامندش. عمده مالکیت شرکت ملی نفتکش در چند مرحله از وزارت نفت به وزارت تعاون، کار و رفاه اجتماعی منتقل شد. سازمان تأمین اجتماعی و صندوق بازنشستگی کشوری هر دو از زیر مجموعه های وزارت کار سهامدار عمده نفتکش شدند و کم کم مدیریت این شرکت تخصصی را از نفتی ها گرفتند. عبدالرضا شیخ الاسلامی، دوست قدیمی و وزیر کار دولت احمدی نژاد، از این فرصت استفاده می کند و نزدیکانش از جمله رضا ایلیاتی داماد خود را به شرکت ملی نفتکش می فرستد. مدیران غیر نفتی در موارد مختلفی برای اداری شرکت با چالش‌های فنی روبرو می‌شوند. این فرصتی است برای یکی از مدیران میانی نفتکش تا با استفاده از ضعف مدیران غیر متخصص وارد تصمیم‌گیری‌های کلان شود. نصرالله سردشتی، رئیس وقت دفتر اجاری کشتی‌های شرکت نفتکش. سردشتی از معدود افراد بدنی نفتکش است که با واسطه های بازار بین المللی فروش و اجاری کشتی های باری ارتباطات قدیمی و مستحکمی دارد. او با اتکا به شبکه ارتباطیش موقعیت ویژه‌ای برای خود در شرکت نفتکش ایجاد می کند. این اتفاق همزمان با دوره‌ای حساس برای جمهوری اسلامی است، چون با تشدید تحریم ها صادرات نفت ایران محدود شده. در این دوره است که موارد مختلفی از فساد در فروش نفت ایران رخ می‌دهد. در بیشتر موارد هم که یک نمونه مشهور آن پرونده بابک زنجانی است، شرکت نفتکش و نصرالله سردشتی در ماجرا دخیل هستند. سردشتی مأمور می‌شود برای دور زدن تحریم‌ها تعدادی کشتی نفتکش با پرچم کشورهای دیگر تهیه کند. برای خرید 8 نفتکش دست دوم 252 میلیون یورو پرداخت می شود. حدود 10-15% بیشتر از قیمت رایج بازار. این مابه تفاوت سهم نصرالله سردشتی است. بر اساس اسناد مالی شرکت نفت، این مبادله از طریق یک شهروند یونان به نام دیمیتریس کامبیس انجام می شود، و با توجیه نیاز به دور زدن تحریم ها مالکیت نفتکش ها را هم به او منتقل می کنند. دیمیتریس که از آشنایان نصرالله سردشتی است، بدون هیچ تضمین حقوقی مالکیت نفتکش ها را به دست می آورد و با استفاده از این موضوع مدتی بعد از امضای قرارداد کشتی ها را در اختیار می گیرد و رادار آنها را خاموش می کند. سپاه و نهادهای امنیتی به ماجرا ورود می کنند. سپاه موفق می شود کنترل 5 فروند از این نفتکش ها که در خلیج فارس در حال حرکتند را به دست بگیرد. اما 3 نفتکش باقی می ماند که دیمیتریس آنها را اوراق می کند و می فروشد. با وجود این اتفاق، نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی موفق می شوند دیمیتریس را به بهانه یک معامله تازه به تهران بکشانند. به محض ورود، دیمیتریس بازداشت و از او خواسته می شود بابت 3 نفتکشی که به ایران تحویل نداده 28 میلیون یورو خسارت پرداخت کند.
اما دیمیتریس نه تنها پولی نمی‌دهد، بلکه برای انتقال رسمی مالکیت 5 نفتکشی که سپاه در اختیار گرفته، مبلغ تازه و هنگفتی طلب می‌کند. او به قدری در کار خود مهارت دارد که هم پول را می‌گیرد و هم از ایران به سلامت خارج می‌شود. اما دیمیتریس آنقدر ماهر نیست که خود را از دید آمریکایی‌ها پنهان کند و در فهرست تحریم‌های آمریکا قرار می‌گیرد. در بیانیه خزانه‌داری آمریکا جزئیات فعالیت او منتشر و معلوم می‌شود دیمیتریس با نام‌ها و شرکت‌های مختلف تحریم‌ها را دور زده. بعد از گم شدن نفتکش‌ها، پرونده قضایی در سازمان بازرسی تشکیل می‌شود. قاضی تحقیق پرونده غلامرضا منصوری. در این دوره است که اختلاف برادران لاریجانی با محمود احمدی نژاد به اوج خود رسیده و قوه قضایی با تصور اینکه فرصتی برای برخورد با تیم احمدی نژاد به دست آورده، تحقیقات خود را آغاز می کند. در میانه تحقیقات دولت تغییر می کند. بیژن زنگنه که در دولت روحانی دوباره به وزارت نفت برگشته، ماجرای دیمیتریس را رسانه‌ای و در چند نوبت اطلاعات مختلفی از فساد حاکم بر شرکت نفتکش را علنی می‌کند. آقای دکتر، شما وزیر کار هستید. علی ربیعی از مقام‌های امنیتی پیشین نیز وزیر تعاون، کار و رفاه اجتماعی می‌شود که سهامدار اصلی شرکت نفتکش است. ربیعی نزدیکان و منصوبان دوره احمدی نژاد را از زیر مجموعه های وزارت کار کنار می گذارد. با اینکه ماجرای گم شدن نفتکش ها فاش شده، در شرکت نفتکش و موقعیت نصرالله سردشتی تغییری ایجاد نمی شود. حالا او یک مهره کلیدی در دور زدن تحریم های نفتی است و تغییر سردشتی بدون هماهنگی با پشتیبانان پرنفوذ او ممکن نیست. یکی از آنها مصطفی صفوی، برادر سردار رحیم صفوی، فرمانده پیشین سپاه و مشاور نظامی رهبری. ویکی‌لیکس که به افشای اسناد محرمانه شهرت دارد، بخشی از فعالیت برادر سردار صفوی را فاش کرده. فعالیت‌هایی در زمینه فرآورده‌های نفتی که حمل و نقل آنها با همکاری نصرالله سردشتی و شرکت نفتکش انجام می‌گیرد. حامی با نفوذ دیگر او سردار حسین علایی است. حالا فعلا دنبال منافع ملی و دنبال استفاده از قدرتشون است. او که در حلقه نزدیکان هاشمی رفسنجانی قرار داشت، در دولت روحانی به عضویت هیئت مدیره شرکت نفتکش در می آید. علایی هماهنگ کننده دولت و سپاه در حمل سلاح و نفت است و مستقیم با سردشتی کار می کند. یک حامی پرنفوذ دیگر، علی شمخانی، دبیر شورای عالی امنیت ملی. دریادار شمخانی چندین سال همزمان فرمانده نیروی دریایی ارتش و سپاه بود، ولی دستی هم در دریانوردی تجاری دارد. فرزندان او حسن و حسین شمخانی مالک گروه کشتیرانی آدمیرالند. برادران شمخانی ثروت هنگفتی که از کشتیرانی آدمیرال به دست آورده‌اند را مدیون نصرالله سردشتی‌اند. این سردشتی بود که در مقام مشاور هم در راه‌اندازی و هم در اجاره کشتی‌های باری به خانواده شمخانی خدمت کرد. قاضی منصوری بعد از گذشت دوره‌ای طولانی، گزارش قضایی پرونده نصرالله سردشتی را آماده می‌کند. وزارت اطلاعات نیز با اطلاع از این گزارش وارد ماجرا می شود و با محمود اسلامیان، مدیر پیشین اطلاعات اصفهان و پدرخوانده اصفهانی های حاکم بر فدراسیون فوتبال تماس می گیرد. چیزی حدود 1000 میلیارد تومان هزینه بیمه تکمیلی. اسلامیان در این مقطع مدیریت صندوق بازنشستگی کشوری را هم در اختیار دارد و مجموعه تحت مدیریت او از سهامداران عمده شرکت نفتکش است. خواسته اطلاعات از محمود اسلامیان، فیصله ماجرا. با فشار وزارت اطلاعات و اسلامیان، مدیر عامل شرکت نفتکش برکنار و مدیر بازرگانی نفتکش بازنشسته می شود. حبیب الله سیدان، مدیر بازرگانی بازنشسته شده، مدیر مستقیم و شریک نصرالله سردشتی است.
در ظاهر جزو قربانیان ماجراست. ولی اندکی بعد و با لابی سپاه مدیر یکی از شرکت‌های زیر مجموعه نفت کش می شود. 7-8-10 سال پیش ما این آمادگی رو به نظر من ما داشتیم که این کارو شروع کنیم. در اتفاقی مهمتر، سردشتی که از متهمان اصلی پرونده است با ارتقاء شغلی جای سیدان را می گیرد و مدیر بازرگانی نفت کش می شود. وزارت اطلاعات این بار از محمود اسلامیان می خواهد مانع از ارتقای سردشتی شود. اما اون نمی تواند در موقعیت مهره مورد حمایت سپاه تغییری ایجاد کند و در همین دوران استعفا می دهد. سپس اطلاعات با علی ربیعی تماس می گیرد و از اون می خواهد که مانع ارتقای سردشتی شود. این بار قرعه به اسم من افتاد برای وزارت. ربیعی از تأمین نظر همکاران اطلاعاتی پیشین خود ناتوان است و خودش هم با استیضاح از وزارت کار کنار می رود. روز جهانی دریانورد و به همه همکارای دریایی. سپس سردشتی پله بعدی را در نردبان ترقی بالا می رود. او با استفاده از بازتاب منفی عملکرد شرکت در حادثه سانچی مدیر عامل را کنار می‌زند و نفر اول نفت کش می‌شود. پشتیبانان پرنفوذ نصرالله سردشتی نه تنها او را مدیر مهمترین ناوگان دریایی ایران می‌کنند، بلکه در تماس با قاضی منصوری به او اطلاع می‌دهند که سردشتی مهره سپاه بود و نه احمدی نژاد و تعقیب قضایی او باید متوقف شود. آیا این همه آنچه بود که قاضی منصوری درباره پرونده نفت کش می دانست؟ آمنه بخارایی بازیگر دیگر این بازی پیچیده است. او اهل پاکستان است ولی پاسپورت بریتانیایی دارد. آمنه و همسرش منصور قندی امور مالی مبادلات شرکت نفت کش از جمله معامله با دیمیتریس را انجام می دادند. آمنه بخارایی همزمان با همکاری نزدیک و مستقیم با نصرالله سردشتی از همسرش جدا می شود. موضوعی حاشیه ساز برای سردشتی. حراست شرکت ملی نفتکش وارد می شود. اما کشتی سردشتی از این تنگه هم عبور می کند. آمنه بخارایی بین ترکیه و دبی سفر می کند و همراه نصرالله سردشتی بدل به زوجی کلیدی در دور زدن تحریم ها می شوند. جسد غلامرضا منصوری در روز 30 خرداد 1399 در کف لابی هتل دوک در بخارست پیدا شد. او از پاگرد پلکان طبقه پنجم سقوط کرده بود.